سلام دکتر صاحب عزیز، به مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. ما با ادامه درس های اناتومی ما امروز در مورد اسپاینال نروز بخش سومش صحبت میکنیم. در بخش سوم از این ما در مورد نرو پلکسوس ها صحبت میکنیم. در این قسمت ما برای شما عنوانش رو نوشته میکنم: نرو پلکسوس. پلکسوس یا شبکه های عصبی. از یک جای شدن چندین داره فایبرها بالاخره یک شبکه ساخته میشه که برام شبکه های عصبی یاد میکنیم یا پلکسوس یاد میکنیم. مثلا عصبی که از ناحیه C1 خارج میشه، C1، C2، C3، اینجا یک جای میشه سرویکال اول، سرویکال دوم، سرویکال سوم، تمام یک جای میشه یک پلکسوس هم میسازه. به طور مثال چند دانه عصب یک جای میشه یک شبکه را میسازه که ما رو به نام پلکسوس ها یاد میکنیم. پلکسوس ها به دو نوع هستند در کل. یکی سوماتیک پلکسوس ها داریم، یکی ویزرال پلکسوس داریم. یکیش به نام سوماتیک پلکسوس میگیم و دیگهش هم میگیم ویسرال پلکسوس. سوماتیک جسمی، ویسرال حشوی. یعنی پلکسوس هایی که مربوط سوماتیک پلکسوس میشه و در کل عضلات ما رو تصیب میکنه، یعنی در جسمی، در ساحایی که اونو ساحاتی که حرکاتشان قابل کنترل هستن، ولانتری هستن، ارادی هستن، او ساحا را یعنی حرکات ارادی را سوماتیک پلکسوس ها معمولا کنترل میکنن. ویسرال ویسرال پلکسوس ها که هستن حشوی میباشن. مثلا به طور مثال پلکسوس هایی که در قسمت کاردیاک پلکسوس برش میگن در قلب موجود است، یا هم اسوفاجیال پلکسوس که در قسمت اسوفاگوس یا قسمت میریم موجود است. این پلکسوس هایی میباشه که مربوط ویسرال میشه. اول در مورد سوماتیک پلکسوس ما شما صحبت میکنیم. سوماتیک پلکسوس، سوما به معنای جسم، سوماتیک یعنی جسمی. سوماتیک پلکسوس از یک جای شدن انتریور رامی آف اسپاینال نرو ها وجود میاد. انتریور رامی آف اسپاینال نروز، انتریور رامی اسپاینال نرو ها با هم دیگر یک جای میشن و بالاخره پلکسوس های را میسازن که به نام سوماتیک پلکسوس یاد میکنیم. سوماتیک پلکسوس ها را ما برای شما اینجا نوشته میکنیم کدام ها هستن. یکیش به نام سرویکال پلکسوس یاد میکنیم، سرویکال پلکسوس. دیگه‌ش به نام براخیال پلکسوس یاد میکنیم، براخیال پلکسوس. سومش به نام لومبار پلکسوس یاد میکنیم، لومبار پلکسوس. و چهارمش به نام سکرال پلکسوس یاد میکنیم. و آخریش که به نام کاکسیجل پلکسوس هست، به نام ازی یادش میکنیم. یعنی در مجموع 5 دانه پلکسوس هست که در سوماتیک پلکسوس می باشه. سرویکال پلکسوس که از قسمت C1 تا به C4 منشأ میگیره. ببینید شما فرض کنید که این قسمت اسپاینال کارد ما شروع شده، از این قسمت عصب C1 خارج شده، از این قسمت عصب C2 خارج شده، C3 و C4. در مجموع اینا تمامشان در این ساحه یک شبکه را میسازن. در کل اینا یک شبکه را میسازن در این ساحه که نمی شبکه یا نمی پلکسوس به نام چی یاد میکنیم ما شما؟ اینمی را به نام سرویکال پلکسوس یاد میکنیم که از یک جای شدن عصب C1، C2 و همچنان C4، C1، C2، C3 و همچنان C4 تمام از یک جایش یک پلکسوس ساخته. به این شکلی را به نام سرویکال پلکسوس یاد میکنیم. البته از انتیرور رمی شون ما برای شما گفته بودم پوستیرور رمی چیست، انتیرور رمی چیست، در درس‌های قبلی برای شما اینو تشریح کردیم. بعد از او براخیال پلکسوس است. براخیال پلکسوس از یک جای شدن عصب C5 و T1، عصب C5 تا به T1، از C5 تا به T1، C5، C6، C7، C8 و T1 تمام اینجا یک جای میشه چی رو میسازه؟ یک پلکسوس دیگر میسازه که پلکسوس ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام براخیال پلکسوس یاد میکنیم. این یک پلکسوس ساختن، این به نام براخیال پلکسوس ما یاد میکنیم. براخیال پلکسوس کدام هاست؟ C5، C6، C7، C8 و T1 براخیال پلکسوس ساختن. بعد از پلکسوس دیگه است لومبار پلکسوس. لومبار در قسمت کمر موجود می باشه. پلکسوس لومبار یعنی کمر یا قطنی میگن در کتاب ها به عربی که نوشته کردن. خب در این قسمت که از L1 تا به L4 موجود می باشه. یعنی عصبی که از ناحیه اینا به طور مثال اینی فرض مثال شما فرض کنید که این قسمت لومبار سگمنت اسپاینال کارد است، L1، L2، L3 و L4. در مجموع تمام این یا چی را میسازن؟ یک پلکسوس را میسازن که به نام لومبار پلکسوس ما را یاد میکنیم.
لومبار پلکسوس L1 تا به L4. بعد از اون ساکرال پلکسوس L4 تا به S4. یعنی L4 هم در او شامل است، L4 هم شامل است در ساکرال پلکسوس، L5 S1 S2 S3 و S4. تمام از این یا باز یک پلکسوس دیگر را میسازه به این شکل که به نام ساکرال پلکسوس ما یاد میکنیم. و در آخر یک پلکسوس دیگر است که به نام کوکسیجال پلکسوس یاد میکنیم. یکی از S5 و کوکسیجال اول کس از این ساخته میشن، چون در عصبی که کوکسیجال میباشه او یک دانه عصب داره. پس S5 و کوکسیجال اول، یکی S5 و کوکسیجال اول که دو دانه یک جای میشن و بالاخره یک پلکسوس میسازن به نام کوکسیجال پلکسوس. این یا پلکسوس های ما بود، شبکه ها بود که به این شکل ساخته میشن. چندین دانه عصب از چند ناحیه با هم دیگر یک جای میشن، یک پلکسوس یک شبکه را تشکیل میدن. گفتیم یا را به نام سوماتیک پلکسوس ها ما یاد میکنیم. بعد داریم ویزرال پلکسوس. ویزرال پلکسوس که از دو کامپوننت یا دو ترکیب ساخته شدن، یکی افرنت و دیگه ایفرنت. افرنت و ایفرنت. افرنت به معنای حسی و ایفرنت که حرکی. یعنی هم در اینجا در ویزرال پلکسوس عصب حسی شامل است، هم حرکی. باز در حرکی از اینکه است معمولا عصب سمپاتیک و پاراسمپاتیک می باشد در ویزرال کس در احشای ما، چون کنترل حرکی از واره معمولا عصب سمپاتیک و پاراسمپاتیک میکنه از احشاره. این دو دانه عصبی است که در ویزرال پلکسوس ها رول داره. به طور مثال شما ببینید سمپاتیک که من برای شما گفته بودم از T1 تا L2 منشأ داره. از این ساحه از T1 یا L2 یک عصب میره، یک عصب دیگه هم پاراسمپاتیک میه. به طور مثال از قسمت قف میه. مثلا شما فرض کنید این عصب وگوس است، یک عصب هست که از قسمت دماغ میه یا از قسمت قف یکی، و دیگه عصب این مثلا اینی عصب است که سمپاتیک است. هر دوی از این آمده در این ساحه یک پلکسوس تشکیل میده به نام کاردیاک پلکسوس که برای قلب میباشه. پس این از جمله اعصاب است که برای احشام میباشه. پلکسوس هایی که در احشام موجود میباشه و را به نام ویزرال پلکسوس یاد میکنیم، و پلکسوس هایی که در قسمت جسمی میباشند و را به نام سوماتیک پلکسوس یاد میکنیم. این بود موضوعی که در مورد پلکسوس ها ما در موردش صحبت کردیم. در مجموع برای شما گفتم میتونم پلکسوس یک جای مجموعی از شبکه های عصبی را، مجموعی از فایبرهای عصبی که با هم دیگر یک جای میشن، ما را میگیم پلکسوس یا شبکه یاد میکنیم. که این شبکه هایی بود یا پلکسوس هایی بود که با طور عمده که برای شما گفتم، و دیگه گفتیم که ویزرال پلکسوس است که ویزرال پلکسوس هر عضو را که ما در موردش صحبت کردیم باز در وقت میگیم که مثلا در این قسمت کاردیاک پلکسوس موجود است، در این قسمت اسوفاژیال پلکسوس موجود است. باز شما میفهمید خب این مربوط ویزرال پلکسوس میشه و پلکسوس چیست و شمال پلکسوس هم میشناسیم. خب در مورد این صحبت کردیم. فقط در مورد تحصیب عضلات ما میخوایم در اینجا صحبت کنیم. ما در وقت در مورد تحصیب عضلات گفتم ولی زیاد عمیق بالاش نرفتم، بخاطر که وقتی که شما امی عصب نشناسین و انتریور رمی پوستریور رمی و چیزا را که نفهمین بود او بسیار سخت میشد. به خاطر من میگفتم که ببینین اینی عضله را اینی عصب تحصیب میکنه، اما زیاد بالاش عمیق نمیرفتم. دیگه فقط برای شما بخوایم امور یکم واضح‌تر تشریح کنم و باز به درس ما خاتمه میدیم. خب ببینید ما بک مسلز به دو بخش تقسیم کرده بودیم در کل، با دو گروه. بک مسلز یا عضلاتی که در ناحیه بک قرار دارن، گفتیم یکی اکسترانزیک هستن و دیگه انترانزیک هستن، خارجی و داخلی. اکسترانزیک و انترانزیک. اکسترانزیک از این را گفتیم باز به دو گروه دیگه تقسیم میشه. یکی بود سوپرفیشیال یا سطحی، گروه سطحیش، و دیگه هم بود intermediate، گروه intermediate یا میانه، intermediate گروپ. و در قسمت انترانزیک که بود تنها عضلاتی که بود در اون دیپ گروپ شامل می شد، عضلاتی که در ناحیه عمیق بک موجود می باشند. در کل سوپرفیشیال گروپ و همچنان اینترمدییت گروپ هستند توسط انتریور رمی آف اسپاینال نرف ها یا تعصیب میشن. تعصیب از در کل توسط چی میشه؟ توسط انتریور رمی آف اسپاینال نروز. ما قبلا هم بر شما گفته بودم، خب بازم یک کوتاه بر شما در این قسمت میگم. ببینید شما فرض کنید که یک مقطع از اسپاینال کارد در این قسمت گرفتیم، اینی که به شکل اچ شیپ است در این ساحه، این را به نام گری ماتر میگیم و بیرونش که به رنگ سفید رنگ است رو به نام وایت ماتر یاد میکنیم. در این قسمت ما بر شما گفته بودم از این قسمت ها
از این ساها یکی داشتیم posterior root، یکی داشتیم anterior root. posterior root و anterior root هر دویش می آمدن در این قسمت با همدیگر یک جای میشدن، درست است؟ به این شکل یکی posterior root است، posterior root و anterior root هر دویش می آمدن در این قسمت با همدیگر یک جای میشدن، spinal nerve می ساختن. spinal nerve باز به دو بخش تقسیم میشد. یک شب به نام anterior رمی میگفتیم، دیگه شب به نام posterior رمی میگفتیم، یا هم میتونیم بگویم ventral رمی و dorsal رمی. و طور مثال ببینید اینی بعد posterior قرار داره، اینو میگم posterior رمی و اینیش میگم anterior رمی، یعنی بازوی قدامی و بازوی خلفی. این اسپاینال نرو ماست، عصب است، اما عصب نخاعی ما میاد به دو بخش تقسیم میشه، posterior رمی، anterior رمی. پس اینمی عضلات اکسترانزیک که سوپرفیشال و اینترمدییت می باشن توسط انتیریور رمی در اصل تصیب میشن. اینا از هر ناحیه باز فرق میکنه کدام عضله را کدام ساحه تصیب میکنه. و دیپ گروپ که از دیپ گروپ در این ساحه یعنی انترانزیک توسط پوستریور رمی یا تصیب میشن. posterior رمی of spinal nerves توسط بازوی خلفی اسپاینال نرف ها یا در کل تصیب میشن. اول ما در مورد سوپرفیشال گروپ صحبت میکنیم. ما در این قسمت برای شما یک عنوانش نوشته میکنم، سوپرفیشال گروپ سر عضلات برای شما میگم که چگونه تصیب میشن. سوپرفیشال گروپ، در سوپرفیشال گروپ یا عضلات سطحی که بود 5 دانه عضله شامل میشد. یک از اینا به نام ما تراپیزیوس یاد کردیم. تراپیزیوس، عضله تراپیزیوس. از این ساحه یک شپاک میکنم که بر شما عصبش نشان بدیم. خب تراپیزیوس، عضله تراپیزیوس که از توسط چند عصب تصیب میشد؟ یکی توسط عصب C3 و توسط عصب C4. عصب C3 و عصب C4 می آمد این عضله را تصیب میکرد. دیگه توسط یک عصب دیگه که عصب نخاعی بود، کرانیال نرو بود، عصب قفی بود که کرانیال نرو که از قسمت دماغ ما منشأ میگرفت. از این ساحه به طور مثال منشأ میگرفت، می آمد این را تصیب میکرد. این را به نام اکسسوری نرو یاد میکردیم. اکسسوری نرو. پس عضله تراپیزیوس توسط چند عصب تصیب شد؟ توسط در کل گفته میتونیم 3 دانه، اکسسوری نرو، C3 و C4 تراپیزیوس را تصیب میکنن. بعد از او عضله دیگه است به نام لواتور سکاپولا بود. لواتور سکاپولا، عضله لواتور سکاپولا که است توسط عصب C3 یکی خواهمی C3 ببینید C3 می ایرم تصیب میکنه، C4 هم می C3 C4 و همچنان C5. یعنی در تصیب از این چند عصب رول داره؟ C3 C4 و C5. 3 دانه عصب است که در تصیب کردن از این رول داره. بعد از او عضله دیگه که داریم او را به نام rhomboid major and minor. major and minor هر دویش که از توسط عصب C4 و C5 تصیب میشه. هر دوی عضلات، یعنی در کل ببینید 2 دانه عضله میشه. تا حالا ما سر چند عضله صحبت کردیم؟ سر 4 عضله توسط C4 و C5. C4 و C5 ایرم تصیب میکنن. ببینید یک عضله تراپیزیوس سرش صحبت کردیم. عضله تراپیزیوس یک اکسسوری نرو C3 و C4 تصیبش میکرد. لواتور سکاپولا را گفتیم که C3 C4 و همچنان C5 میامد تصیبش میکرد. بعد رومبوید میجور و رومبوید ماینور هر دویش 2 دانه هستند. این توسط C4 و C5 توسط از 2 دانه تصیب میشد. عصب C4 و C5 در مجموع این 2 دانه را C4 در این قسمت برای شما نوشته میکنم. C4 جمع C5 هر دوی زیر به نام دورسال سکاپولار نرو هم در بعضی کتاب ها یاد میکنن. یعنی اگر شما شنیدین که دورسال سکاپولار نرو بفهمین که می عصب C4 C5 مولومیته، هر دویش در مجموع دورسال سکاپولار نرو یاد میکنیم. و آخرین عضله که در سوپرفیشال گروپ شامل میشه باشه او را به نام لاتیسموس دورسی یاد میکنیم. آخرین عضلش که توسط عصب C6 C7 و C8 توسط از یا این تصیب شده. C6 C7 و C8 این 3 دانه عصبی است که عضله لاتیسموس دورسی را تصیب کرده. C6 C7 و C8 در مجموع اینی 3 دانه عصب به نام توراکو
دورسال نرو هم یاد میکنن. خب این بود سوپرفیشال گروپ و در مورد تعصیبش صحبت کردیم. حالا میریم در مورد تعصیب اینترمدییت گروپ صحبت میکنیم. خب اینترمدییت گروپ رو برای شما در این طرف ما نوشته میکنیم، قسمت پاک میکنیم. یکی در اینترمدییت گروپ که در این گروپ که دو دانه عضله است، یکی سراتوس پوستریور سوپریور شامل است و دیگه سراتوس پوستریور انفریور شامل است. این دو دانه عضله شامل است. سراتوس پوستریور سوپریور که توسط عصب T2 T3 T4 و T5 توسط این 4 دانه عصب است که تعصیب میشه و سراتوس پوستریور انفریور که توسط عصب T9 T10 T11 و T12. در این قسمت ما بسیاری پایین ترسیم کردیم با خاطر از اینکه درست فهمیده شود، اما این قدر پایین نمیباشه، چون این قسمت اگر بفهمین، اگر ما سرش درست صحبت کنیم، ببینید قسمت اسپاینال کورد که مربوط لومبار میباشه، لومبار سگمنت بسیار پایین است، این در این ساحات تقریبا میاد. خب ما با خاطر از اینکه شما بهتر فهمید پایینتر ترسیم کردیم. خب این دو دانه عضله که شامل چی میشه؟ شامل اینترمدییت گروپ اف بک مسلز میشه و آخرش که از دیپ گروپ است. دیپ گروپ که در کل گفته میشه که توسط پوستیرور رمی اف اسپاینال نرو ها تعصیب میشه، اما هر کدام از او عضلاتی که در قسمت دیپ هستن به طور تو جدا جدا در کتاب نگفته کدامی از جا توسط کدام عصب تعصیب میشه. در کتاب ها معمولا ایرا یادآوری نکرده کدامش توسط کدام عصب تعصیب میشه. خب این بود در مورد اسپاینال نروز پارت سومش که ما صحبت کردیم. خدا کنه که از شما یک چیزی را آموخته باشین. تا بعد خداوند یار و مددگار.